پنج سازمان بین المللی حامی حقوق، کمیته خلسنگی نروژ، مشارکت بین المللی برای حقوق انسان، حامیان حقوق شهروندی، بنیاد خلسنگی برای حقوق انسان و حامیان خط پیش جبهه از حکومت تاجیکستان طلب کردند که ژورنالیست و حامی حقوق خورشید فوزیلوف را بلافاصله آزاد کرده تعقیب ژورنالیستیکای مستقل را بس کنند. در اظهارات مشترک پنج سازمان که روز 24 مارس سال 2023 نشر شد، حامیان حقوق پیش حکومت تاجیکستان عفو طلب گذاشته اجرای آنها را با اصرار تقاضا کردند. یکم، تمام محاکمه های دادگاهی نسبت به فوزیلوف را باز و شفاف دایر کنید. دویم، فوزیلوف را تا آغاز معرفیه به حبس خانگی گذرانید. سیم، حق بی‌ممانعت او به موعدگر و امنیت جسمانی و روانی او را تامین کنید. چهارم، از زدن مور مخفی به پرونده خودداری کنید. پنجم، دلیل های پرونده را نشر کنید و نشان دهید که آیا کدام از مطلب های فوزیلوف در شبکه اجتماعی می تواند سبب عیبدار کردن او بر اساس ماده 307 قسم 2 بند 10 شوند. اگر مقامات حفظ حقوق دلیل نداشته باشند، آنها باید فوزیلوف را بلافاصله آزاد کنند. ششم، ژورنالیستان مستقل و کارمندان رسانه ها را از تعقیبات و ترساندن حمایت کنید. هفتم، عهده‌داری های بین المللی تاجیکستان را در مورد تامین آزادی بیان و آزادی مطبوعات را احترام کنید. خورشید فوزیلوف 33 ساله روز 6 مارس سال 2023 از جانب کارمندان شعبه کمیته دولتی امنیت ملی تاجیکستان در شهر پنجکند در شمال جمهوری دستگیر شد و حالا در بازداشتگاه شهر خوجند قرار دارد. بعد یک هفته بازداشتش، بنا به خبرها، مقامات به ضد این ژورنالیست بر اساس ماده 307 قسم 2 بند 10 با اتهام دعوت‌های عمومی به سرنگون کردن ساخت کنستیتوسیونی با استفاده از مطبوعات و اینترنت پرونده جنایتی گشودند، ولی مقامات درباره اتهامات ضد فوزیلوف تا حال یگان جزئیات ندادند. اگر او را گناهکار بدانند، بر اساس این بند قانون به فوزیلوف تا 8 سال زندان تهدید میکند. هفته گذشته کمیته دفاع از ژورنالیستان نیز از مقامات تاجیکستان آزادی خورشید فوزیلوف و بس کردن تعقیب ژورنالیستان برای اجرای وظیفه کسبیشان را طلب کرده بود. دست کم دو نفر آگاه از قضیه فوزیلوف به این سازمان گفتند که به نظر آنها خورشید فوزیلوف را به نشان انتقام برای فعالیت کسبیش زندانی کردند.